بسم الله الرحمن الرحیم. موضوع درس امروزی ما how to add or remove a device. چطور بتونیم یک دیوایس اد کنیم یا ریموو کنیم. دیوایس هم نشناسید، شما درس قبلی کار کردید. و همچنان how to add or remove a printer. چطور بتونیم یک پرنتر را اد یا انستال کنیم و همچنان ریموو کنیم. how to manage the sound. چطور بتونیم ساوند در سیستم خود منیج کنیم یا کنترل کنیم. خب در قدم اول how to add or remove a device میریم در قسمت کنترل پنل به خاطر اد کردن یک دیوایس. در قدم اول ببینیم که چقدر دیوایس ها در سیستم هست. میریم در قسمت hardware and sound، بعدا بالای devices and printers کلیک کرده در اینجا در مجموع دیوایس ها رو در سیستم نشان میده که چقدر سیستم دیوایس ها انستال است. مثلا احمد پی سی کمپیوتر است، سیستم خودم است و اینجا مونیتور است که فی الحال ما شما دیش وصل هستیم و هم سامسونگ گالاکسی که از این تلفن ما بیشتر استفاده میکنم به خاطر اینترنت دویاش. فی الحال در سیستم من انستال سافتورش و ماوس است که فی الحال میتونیم ماوس ما استفاده میکنیم و اینی پرنتر است که همچنان فکس است ما کار میگیرم، بعضش آنلاین است بعضش آفلاین است که استفاده میکنیم. کیبورد است دیگه دیوایس شما نبریم. خب هر دیوایس را که ما آتش میگیریم در قسمت دیوایس پرنتر اینجا ظاهر میشه. مثلا فی الحال اینجا ماوس است، ایسانه اگر من ماوس ریموو میکنم میکشم از سیستم خود آید اونجاست نیست. پس اگر اد میکنیم با شکل اتوماتیک اینجا قرار میده. یعنی هر دیوایس را که در سیستم خود اد میکنیم در قسمت دیوایس و پرنتر اینجا اد میشه. خب بعض اوقات شما فرض کنین بعض چیزا رو میخوای سرچ کنین، از اینجا در این استقامت قرار نمیگیره تا سافتور شما انستال کنید. طور مثال ما میخوایم فی الحال ممکن بیشتر شما لپتاپ یا موبایلایتان بلوتوث شارژ میکنه. صحیح ببینید که ما اد دیوایس میگم در استقامت در صورت سیستم ما هم بلوتوث فی الحال فعال است. صحیح اد دیوایس میگم ببینید که چقدر بلوتوث پیدا میکنه. به خاطر سرچ در اینجا میگم چیز پیدا نشد. اگر باشه ممکن در استقامت پیدا شد. پس اونجا ما شما یک اگر کامپیوتر باشه فرض کنید بلوتوث کامپیوتر باشه یا بلوتوث موبایل هر چیز باشه اینه تا فالس آف اینجا رشاد فول بالای کلیک کرده از اینجا برش میگم نکست. اینجا بر ما کد فرض کنید اینی کد رشاد در تلفن خود دایل میکنم مثلا که شما تلفن چیزا استفاده میکنید. صحیح بعد نکست میگیم does the code above match the code on the device. این دایل میکنم بر یس کیا آماده پیش کدام چند برد خب ببین حالا من یک مسیج برد صحیح شد. Your device is ready to use. Valid. Send a file, receive a file. این ایجاد شده نیرشا این حال دیگه من میتونم که از نقل سیستم های دیگر رو میتونم. خب بر صورت به خاطر سند ریسیو دیگه شما میفهمید که چه قسم سند ریسیو میکنه فایل رشاد اونجا اد شده میتونی کنه فایل یک چیز باشه سند کنیم یک چیز پس از کامپیوتر از موبایل از ریسیو کنیم مثلا بود یاد دیگه. خب هدف ما بود که چطور یک دیوایس اد کنیم. این یک دیوایس رو اد کردیم پس به خاطر ریموو کردنش رایت کلیک میکنی برش میگی ریموو دیوایس. بعدا برش میگیم اد پرنتر این اد کردن یک دیوایس. بعدا از این استقامت میگیم اد پرنتر. اگر بیشتر سر از این دیوایس کار کنیم باز تقاضای کم زیادتر میشه باز به اون خاطر همون اد کردنش کفایت میکنه. خب در اینجا میگیم هدف ما چی است که چطور بتونیم یک پرنتر در سیستم خود اد کنیم یا انستال کنیم. فی الحال پرنتر فیزیکی در سیستم ما نیست که اتش گفتیم که پرنتر فی الحال در سیستم ما اتش نیست فیزیکلی، فقط به خاطر انستالیشنش دقیق باشیم که چطور یک پرنتر انستال میکنیم در سیستم خود. add a local printer یعنی پرنتر در سیستم ما اتش است کانکت است. add a network wireless اور بلوتوث پرنتر. بعض پرنترهای فی الحال در بازار آمده که به شکل بلوتوث کار میکنن وایرلس کار میکنن و اگر در نتورک در اون کامپیوتر دیگه اتچ باشه باز شما دیگه باز اد نتورک انتخاب میکنید
که شما با شکل پرکتیکال ان شاء الله در سمستر سوم باز خواهد خوانید چطور پرنتر سیستم دیگر رو شما در کامپیوتر خود انستال کنید. حال فلحال میگیم ادا لوکال پرنتر. فلحال اینجا پورت های بسیار زیاد است در سیستم ما و شما. کدام پورت که انتخاب میکنی مشخص میسازی، میتونی پورت انتخاب کنی یا مستقیما نوی پورت دیفولت خود سیستم هم میتونی انتخاب کنی. اگر کدام پورت جدید انستال باشه یا در مجموع پورت ها شده کامپیوتر، اگر کدام پورت جدید اد کردی باز میتونی کرییت نیو پورت. پس فر حال برش میگیم که یوز ان اگزیستینگ پورت دیفولت انتخاب میکنیم، بعدم برش میگیم نکست. مجرد که نکست گفتیم در اینجا تمام انواع پرنترها ظاهر میشه. کینون فرض کنین اپسون و غیره و غیره. فرض کنین پرنتر ما اچ پی است، ما اچ پی را درج میکنم اچ پی، بعدم دیگه مدل های اچ پی است، اچ پی 910 915 است، اچ پی غیره و غیره. خلاصه این یعنی چایش است، مدل هایش است. ما اچ پی فوتو سمارت فرض کنین C4500 سریز انتخاب کرده و بیشتر پرنترها اگر دقیق باشین که یک سی دی هم می باشه که درایورش می باشه. اگر سی دی می باشه مستقیم برش میگین که هاف دیسک یعنی سی دی داره، و اگر نمی داشته باشه بعدش پلاگ اند پلی می باشه. مجرد که این پلاگ میکنی به شکل اتومات فقط یک چند نکس انستالیشن میشه خودش، چون امو سافت ویرش در خود پرنتر می باشه بعضش با سی دی ضرورت می باشه. پس فر حال ما شما این انتخاب میکنیم، بعدم برش میگیم نکست. مجرد که نکست گفتیم بعدم پرنتر نیم ما شما چی هست همین نام میخوای، یا اگر خواسته باشه که چندین پرنتر باشه باز میتونی که یک نام هم برش بدی، مثلا پرنتر احمد طور مثال. بعدم برش میگیم نکست. نام بیشتر در صورتی که نتورک باشه و پرنترها زیاد باشه باز خوب است که نام برش انتخاب. این سال پرنتر یک چند نظر من بزنم. خب شیر دس پرنتر، آیا میخوای که شیر کنی پرنتر که کلاینت های دیگه هم یوز کنه؟ برش میگیم دو نات شیر. فال حالی که شیر نه، چون که ما در نتورک وصل نیستیم. بعدم برش میگیم نکست. پرنت تست پیج کمی کانکت باشه فال باشه که پرنت تست پیج بگویی با شکل اتوماتیک که ورق شکل امتحانی هم از خود سیستم بر تو از خود پرنتر پرنت میکنه که آیا درست کانکت شده یا خیر. پس فال حال ما شما پرنتر نداریم، فقط برش میگیم فینیش. فعلا ببین پیش از اینکه فینیش بگوییم ما شما در اینجا چند پرنتر داریم، یک پرنتر به شکل اتوماتیک اد شد. بعدم فینیش میگیم با نام پرنتر احمد. این حال از این پرنتر چطور یوز میکنم؟ مثلا من یک داکومنت در برنامه ورد دارم. طور مثال میریم در برنامه ویندوز، در برنامه ویندوز که آمدیم فرض کنید راجع به افغانستان ما شما یک انفورمیشن داریم و اینو میرم میخوام پرنت کنم توسط پرنتر احمد. فقط میم فایل بعد پرنت. مجرد که پرنت گفتیم در اینجا اتومات پرنتر احمد آمد، یعنی یک بار پرنت میگی پرنتر در پرنتر احمد چی میشه؟ پرنت میشه. و در اینجا پرنترهای دیگه هم داریم، اپسون از فرض کنیم غیره و غیره، یا آفلاین است. یک پرنتر دیگه هم انستال میکنیم به خاطر یک موضوع که شما او رو خوبتر بفهمید. مثلا که بالای این پرنتر یک چک مارک هست. این پرنتر دیگه که انستال کردیم او رو باز براتون اونجا واضح میشه. اد پرنتر میگیم. باز هم لوکال پرنتر نکست. پرنتر ما هم پیرا فرض کنین سامسونگ است، سامسونگ اینی مدل نکست میگیم برش، نامش هم درست است نکست میگیم. دو نات شیر نکست. بعدا سکنی از اینجا از پیش ما شما یک سوال میکنه set as the default پرنتر. آیا میخوایی دیفولت قرار بدی؟ پیش از این دیفولت کدام پرنتر بود؟ پرنتر احمد بود. حالا اگر ما این دیفولت بگویم فینیش بگویم با شکل اتوماتیک سکنیم چک مارک از او چی شد؟ بالای پرنتر سامسونگ اد شد. هدف از این چی است؟ فالحال ما شما تقریبا دو پرنتر داریم، سه پرنتر فرض کنیم ما شما در سیستم داریم. مجرد که پرنت میگم کنترل پی پرنت میگم بدون از اینکه من پرنترها را انتخاب کنم با شکل اتومات از پرنتر سامسونگ بر ما پرنت میشه. چرا که این پرنتر ما چی قرار دادیم؟ دیفولت قرار دادیم. یعنی بعض اوقات در دفاتر پرنترهای زیاد می باشه، رنگ است یا سفید هر رقم است، اما کارشان بیشتر بالای سیاه و سفید می باشه. میگم پیش از اینکه من فرض کو انتخاب کنم از لیست همیشه از اینی پرنتر از این پرنتر برام پرنت کو اینا میره دیفولت قرار میدم این پرنتر سیاه و سفید همیشه که پرنت گفتم از این پرنتر برام چی کو پرنت کو در هر برنامه‌ای که باشه. این حال اگر من در برنامه ورد برام سعی کنین کنترل پی یا پرنت بگویم اتومات چی انتخاب است؟ سامسونگ. پرنت میگم بس پرنت میشه، ضرور نیست که از پیش ما سوال کنه که کدام پرنت. و اگر تو خواسته باشی باز میتونی که از پرنتر اپسون یا از پرنتر احمد هم پرنت کنی، اما با دیفولت همیشه پرنتر سامسونگ است.
و چطور بدانیم ریموو کنیم پرنتر؟ فقط بالایش رایت کلیک، بعدا چی میگه براش؟ ریموو. یا از اینجا هم ریموو میگی، ریموو بگم بعدا نیست پرنتر از کامپیوتر ریموو شد، حالا دیفولتی قرار گرفته. اما تمام کارهای ما بالای زینی شکل ریالیتی بالای ایپسون هست، تمام کارهای ما بالای پرنتر ما میخوایم که دیفولتی را قرار بدم. پس بالای زی کلیک کردیم برش میگه منیج دیفولت پرنتر. کدام پرنتر؟ از اینجا انتخاب میکنیم. آها select network نه، از select پرنتر از اینجا میگیم کدام پرنتر؟ ایپسون. بعدا اوکی میگیم. نشد؟ ست از دیفولت پرنتر میگیم. حالا پرنتر ما شما کدام پرنتر دیفولت قرار گرفته؟ ایپسون. یعنی ضرور نیست که ما دیگه همیشه به خاطر دیفولت باز میاد دلیت کنیم پرنتر. ای هم چطور بدانیم که how to add or remove a printer. بعد میگیم how to manage sound, hardware and sounds. بعد بالای استقامت sound کلیک کرده. پلی بک فی الحال اینی اسپیکر در سیستم ما که از خود لپتاپ فعال است، اسپیکرش هست. اگر من چیزا پلی میکنم سعی کنیم، یعنی اسپیکر ما فی الحال چی هست؟ فعال است. اگر تغییرات میاریم ما میخوام که اسپیکرم غیر فعال شود. بریم در قسمت properties. فی الحال device usage use this device enable یعنی فعال است. پس ما میگیم do not use this. بعد apply اوکی. حالا اینجا چی شد؟ غیر فعال شد. اگر ما چیزا پلی میکنم باز این صورت ساوند سعی کنم مسیج میده پلی نمیکنم چون ساوند وجود نداره. بعدم کلوز به خاطر فعال ساختنش حالا میگن no audio devices are installed. properties میریم. پس فی الحال چی هست؟ disable است. ایره برش میگیم use this device. بعد apply اوکی. پس اینجا قرار گرفت. این حالا میتونی که تو هر آدیو رو دوباره پلی کنی. بعدا موضوع بعدیش به خاطر ساوند یا با شما میتونی که این از اینجا ساوند پخش بلند کنین و همچنان در قسمت میکسر هم داریم که ما اسپیکر ساوندش چی کنیم؟ اپ و همچنان داون کنیم یا که مود بسازیم با کلیش چی شوه؟ گم شوه. یکی سیستم ساوند است و دیگه خود اسپیکر است. سیستم ساوند اگر ما شما سیستم ساوند خانه بودیم یعنی سیستم ساوند که چطور کامپیوتر رو خاموش میکنه روشن میکنه مینیمایز ماکسیمایز این چیزا. اگر ایرا بلند میسازی ساوند سیستم بلند است، اما اگر پخش میسازی پخش است. یعنی این سیستم ساوند ارتباط به mp3 و بالاتر شما نمیگیره که اگر فیلم چیزا سعی میکنید. با خاطر باز فیلم سعی کردن اون چیزا که سعی میکنین باز میشه که اسپیکر ولیام شاپ داون کنید. این فقط ارتباط به سیستم ساوند. بعد داریم یاهو مسنجر. یاهو مسنجر هم مسیج که میبرتون ساوند و چی داره باز میتونید کنم شما در صورت انسان نباشه نمیباشه. و هم کمتیش یا ریکاردر. فی الحال من ریکارد کردم میرم ساوند اون چقدر میتونید انتخاب کنید. این هم از میکسر بود. بعدم بخش بعدی من در قسمت ریکاردینگ. فی الحال ببینید مایک فعال است و در استقامت ریکارد کردم. میبینید اگر خواسته باشید مایک غیر فعال بسازید که دیگه کار نکنه من در قسمت پراپرتیز فی الحال چی هست؟ انیبل است. اینا میگم که do not use this. پس دیسیبل نمیکنیم بخاطر در حالت ریکارد است. بعدا ساوند در مجموع شما خوانده بودیم و من در قسمت کمیونیکیشن. در صورتی که شما تلفن در سیستمتان وصل میسازین با اون مشخصاتی که داره فرض کنید مکمل تمامش کانکت شده، وقت زمانی که بر تو زنگ میده تلفن و تلفن در کامپیوتر وصل است، مجرد که زنگ میده بر تو میگه reduce the volume of other sounds by 80%. یعنی در حالت فرض کنید شما در حالت مووی سعی کردن میباشید، دفعتا بر شما زنگ میده، مجرد که این زنگ آمد امی به اندازه 80% ساوند مووی شما پخش میشه و بعدا باز شما میتونید که ساوند خود امو رنگ تلفن بشنوید. بعدا باز میتونید گپ بزنید در صورت که وصل باشه.
و اگر خواسته باشیم که از او کدام پخش شود باز میگیم reduce the volume of the other sounds by 50%. یا do nothing. وقتی به تو زنگ میاد اون موبیل در اون حالت خود ساوندشون هم قباشه پلی باشه. یا اگر بگوییم mute all other sounds یعنی وقتی که زنگ آمد کل ساوندها چی شود؟ مود شود، گنگ شود و بعدا ما میتونیم باز. یعنی اگر فیلم هم سعی کنین، اگر این پیتری هر چیز کنین تمام شاید چی میشه که زنگ آمد موت میشه و شما میتونید باز کنید. خب بیشتر هر کدام آپشن که ضرورت باشه ما شما این قسم استفاده نمیکنیم، یعنی اگر استفاده هم کردی باز میتونید که به شکلی یوز کنید. این بود موضوع درس امروز.